باز بیدار شدم. یادم نیست از چه زمانی در این شبکه از سازهای زنده قدم میزنم. بعضی موقع خسته کننده است. گذر زمان بعضا بی‌معنیه و هر چقدر قدم برمیدارم ساختمون بعدی رو نمیتونم پیدا کنم. وقتی سازه ها هم زنده باشن نتیجه این میشه که قواعد هی تغییر پیدا میکنن. یک ویروس جدید اومده که این بدن سایبورگی منو تحت تاثیر قرار داده. از خودم میپرسم این بدن سایبورگی کی کم میاره؟ اصلا چرا یک سری نوسان ها روش تاثیر میذارن که یادم میفته امروز یک 40-45. فکر کردم الانه، ولی یک ماه دیگه است. اصلا برای بدن یا روح یا گذر زمان باید جشن گرفت. مهم نیست. من هنوز در مابین این سازه ها دنبال دیتا میگردم و هیچی پیدا نکردم. تصورش برام بعضا عجیبه که چرا و چطور قدم برمیدارم بین هر سازه با یک ساختار دیگه که باید برای هر مدتی که شده خودم رو باش وقف بدم. من هنوز در مابین این سازه ها دنبال دیتا میگردم و هیچی پیدا نکردم. باید 40-44 رو مرور کنم و هرچی اطلاعات میشه ازش بیرون بکشم. امروز 1/1/4044. سال قبل رو بررسی کردم و مثل همیشه اطلاعاتی به دست اومده کافی نبودن، ولی باید شروع به حرکت کنم. توی حرکت بودم که به ساختمون قواعد رسیدم. دوباره حوصله سربرترین ساختمون که هر سال تبدیل به اولین قدمی میشه که برمیدارم. مثل همیشه ساختمون ها دارن خودشون رو گسترش میدن و زنده هستن، اما یک سری ساختمون ها رو همیشه دوباره باید توشون قدم بذارم. این بار هم قواعد عوض شده و نمیتونم متوجهشون بشم. باز خوبه که با این دستگاه میتونم اسکنشون کنم. در جستجوی دیگری باید به دیاری دیگر نظر افکنی. تکرار نمیتواند از تو بگریزد، اما خود از آن دوری جوید. هیچ به تو آموخت، در هیچ بمان تا در زمان جاری باشی. در پایان مسیر حکایت میرود از یاد، بنگر به رد پا. دلیل وهمی است که در خیال میرخصد. سایه تنه درخت را طلب کن، نه آن شاخه ها و برگ هایی که در مسیر زمان میریزند. یا پیوند یار شو یا از میان برو. هر بار باید از خودم بپرسم که این دستگاه اشتباه کار میکنه یا این قواعد انگار برای من نوشته نشده. باز هم متوجهشون نمیشم و نمیدونم چرا به اسکن کردنشون ادامه میدم. از درختی صحبت میکنن که اصلا امکان نداره توی این شبکه وجود داشته باشه. چطور ممکنه در بین این سازه ها نقشی از طبیعت باشه؟ آذوقه کمی هم دارم. جدای از اینکه بعضی سازه ها رو هیچ وقت تو ضبط بهشون اشاره نمی کنم، بعضی رو مجبور بودم حذف کنم چون فضای کافی نداشتم. اما حالا با این چیپست جدید که وصل کردم، امسال رو شاید جور دیگه امتحان کردم و راجع به ساختمون های بیشتری صحبت کردم که اهمیتی ندارن و شاید به نظر میاد اهمیتی ندارن. در نهایت داستانم رو کاملتر میکنن و شاید این همون چیزی بوده که همیشه داشتم جا مینداختم. همیشه با احمقانه بودن این توضیح ها بهشون نیاز دارم. اگه نباشن حتی ممکن خودم رو هم فراموش کنم، چه برسه به مسیری که طی کردم. هیچی ناراحت کننده تر از که کراساکی بیرون نیست. حتی توهمش هم کافیه. مثل همیشه کلی سازه هست که قرار نیست دوست داشته باشم، اما مثل اینکه تحت تاثیر ساختمون توضیحات زیاد حرف زدم. نمیدونم باید توان این رو داشته باشم که بیشتر تو ساختمون ها خودم رو غرق کنم یا اجازه بدم کمتر منو تحت تاثیر قرار بدن. تو آخر ساختمون توضیحات یک مپرود بود. نمیدونم چقدر میشه بهش اطمینان کرد، ولی در هر صورت اطلاعاتش رو تو مغزم رکورد کردم. این بار هم اعداد ما بین این ساختمون ها معنی ندارن و از الان حس میکنم از یک سریشون باید دوری کنم، ولی بد نیست بهشون سری بزنم. در هر صورت این ساختمون ها هم کمی از انسان ها ندارن. مثل همونا فقط یک تصویری از چیزها هستن و دائما در حال شبیه سازی یک پرسونا برای خودشون جدای از واقعیت و حقیقت درونشون. باید دیتا رو پیدا کنم. باید بین این ساختمون های زنده که در لحظه خودشون رو گسترش میدن و بین این رشته های از محتوا یا هر اسمی که هر بار تغییر پیدا میکنه دیتا رو پیدا کنم. دیتایی که بتونه جلوی نابودی این سرزمین رو بگیره و زندگی بیشتر از صرف وجود داشتن بشه.
به چیزهای مختلفی با خودم فکر میکردم که سایزه شروع به تغییر کرد. سقف تبدیل به آسمون شد و ستاره ها توش جا گرفتن. نمیفهمیدم چه حسی رو داره برام شبیه سازی میکنه. تمرکزش رو چیه؟ حس میکردم فصل سبزه که شبیه سازی کامل شد و نمیدونستم چه حسی داشته باشم. باز این سولز لایک لعنتی بود. همیشه این ساختمون ها حس عجیبی دارن. همیشه تاثیرات سولز رو میمونه و بعضی موقع بین ساختمون ها به جای اینکه قدم بردارم قلت میدم خودم رو. همیشه انجام دادن درخواست های سول سخته، اما مجبورم انجامشون بدم و یک لذتی هم توشون داره. یک بار قبل از اینکه شبیه سازی کامل بشه، یک دست‌نوشته‌ای در کنار یک جسم بیروح و خوش‌وحالی پیدا کرده بودم که همونطور که اونجا کنار یک خاکستر نشسته بود نوشته بود که سول زندگی رو نجات داد به خاطر سختیش. اما برای من اینطور نبود. برای من کلا رفتارم رو عوض کرد و توانایی قضاوت و خیلی چیزام رو زیر سوال برد و حساستر شدم به هر کسی که دارم میکشمش و فریاد و خشم رو هم یک سری جاها ازم گرفت که چیز بدی نیست جای خودش. یه کسی اینجاست که تا حالا ندیده بودمش. شاید بهتره باهاش صحبت کنم. این یه مدتی که گذشت به هم اجازه نداد کاری بکنم. حتی کم مونده بود درگیر شیم، به خاطر اینکه هنوز بدنم فرم اون سرزمین رو به خودش نگرفته بود و از من ترس داشت. اینطور گفت که من شعله با وفای میکلای مهربان هستم که با توجه به اطلاعات ضبط شده 2 سال پیشم سریع تونستم نقش به خودم بگیرم و با فرم گرفتن اون سرزمین وارد یک سرزمین دیگه‌ای بشم. سرزمین سایه ها، جایی که اول فکر میکردم بهش اسکادو تری گفته میشه ولی همون شادو تری بود. سرزمینی که 2 سال پیش برای بهش رسیدن باید از رو قبر رادان و موگ رد میشدم. چقدر خوشحالم که نیازی است از اول اون مسیر رو طی کنم. با توجه به عجیب و غریب بودن شکل سازه ها و مسیر و نداشتن کنترل کامل روی اونها، بارها قدمی که برداشتم منجر به سقوط به ساختمون‌هایی شده بود که نمیخواستم جزئی از مسیرم باشن. همین 40-43 3 بار تو ساختمون الدرینگ گیر کردم که به طرز احمقانه هر چقدر هم کشتن یک سری اشخاص اذیت میکرد، میخواستم حداقل به اندازه بار اول قوی باشن به دلایل مختلفی. انگار ساختمون‌ها ویروس میگرفتن که موجب نرف میشد که حال ما رو حسابی میگرفت. هیچ وقت یادم نمیره تجربه که 40-42 داشتم با رادان رو. شاید حتی اصلا دیتا رو باید از بین همین چیزا در بیارم. این چیزا که به این بدن سایبورگ روح میدن و حس میکنم زندم. تموم شد. دوباره در این دشت پر از ارواح قرار گرفتم. به دنبال متوقف کردن تراژدی. از دست و چشم تا قلب میکلا رو تو کوله اشکم قرار دادم و پیش به سوی منجی رفتم. اما امان از این که یک منجی نه قلبش رو رها میکنه نه خودش رو تکه تکه. حالا انگار برای رها کردن این ساختمون باید از این دروازه الهی بالا میرفتم که به هر دلیلی نمیتونستم. انگار ساختمون من رو تو خودش حبس کرده بود. من هم تکه‌ای از قلبم رو اونجا رها کردم و یک پیام گذاشتم برای دیگری و با دستگاه هایی که داشتم اشک رو آوردم که با پرش بتونم دروازه رو رد کنم. از ساختمون که بیرون اومدم مسیری ندیدم. وارد یک ساختمون دیگه شده بودم. تکه هایی از سازه هایی که به نظر باستانی می اومدن. نکنه ساختمون ها به خاطر گسترششون به هم متصل ترن. دیگه مسیر بینشون حذف شده. تکه سنگی رو دیدم و تکه سنگ رو برداشتم و تکه سنگ رو برداشتم و تکه سنگ رو برداشتم. هر بار متوجه شدم که تکرار کردم و هر بار سنگ رو برداشتم و هر بار تصاویری رو به چشم دیدم. یک بار نقش زن وایکینگی رو داشتم که صداهای درون سرم منو رها نمی‌کردن و یک بار نقش پدری در والهالا. اما این سازه ها مربوط به شمال نمی شدن. دقیقاً مثل یک لوپ عمل نمی کردن. سنگ ها رو به هم چسبوندم که باعث شد دری توی اون سازه باز بشه. یک آتشی رو دیدم که بالاش زمان انگار داشت گرفته می شد. تا الان شده بود 5243 سال. خواستم نزدیکتر بشم که انگار توی آتیش گم شدم. انگار وارد یک بعد دیگه شدم. مثل اینکه این بار ساختمون عوض نشده بود. تو بعد زمان و فضا گم شده بودم. انگار از انرژی من داشت استفاده میکرد برای زنده نگه داشتن آتیش خودش یا نگه داشتن ساختمون. فرم عجیبی به خودم گرفته بودم و جایی قرار داشتم که به نظر آشنا میمد اما غریب. خیلی عجیب بود. به جایی رسید بودم که قبل از دابل جامپ میتونستم زمان رو به عقب برگردونم. با یکم گذروندن زمان فهمیدم که چی داره میشه. فهمیدم که در قله لول دیزاین و یک سری چیزای دیگه قرار دارم. با اینکه سرمایه قله یک سری جاها اذیت میکرد و قرهایی هست که بخوام بزنم، به نسبت دقت تاریخی و این اشتباههای شبیه سازی یا این آتیشی که در این توهمی که درست کرده چیزها رو به اشتباه در هم قاطی کرده، اینکه چطور گنگ پلنگ و کریتوس توی یک سری افسانه ها با هم قاطی شدن و اینجا جلوم قرار گرفتن، اشکال نداره. بالاخره
پرشیا و این افسانه هم ورجیل کم نداشته. این اولین باری بود که در مابین ساختمان‌های مرتبط به پرشیا حس کردم به معنای واقعی کلمه در پرشیا قرار دارم. پرشیایی دسترس‌پذیر. از اونجا که زیاد در زمان جابجا شدم و باید با بُعدهای مختلفی از خودم حتی درگیر می‌شدم، حس می‌کنم حتی چند ساختمونی رو رد کردم. شاید این بُعد محدود به یک ساختمون نبود و تونستم بین شبکه زنده از سازه‌ها برگردم و بین ساختمان‌ها یک موجود رباتیک زنده من رو پیدا کرد و حالا در معرض یک خطر جدی قرار داشتم. یک گادزیلا، یک تصوری رباتیک از یک موجود افسانه‌ای و خشمی که طبیعت داشت. انگار عصبی بود از من که بعدها و زمان رو به هم ریخته بودم. انگار هنوز بین این ساختمون‌های زنده و دیجیتال هم باز به طبیعت اهمیت میداد. با یک فریادی که زد من رو انقدر به پایین فرستاده بود که حالا در طبقه منفی 1 قرار داشتم. اما اصلا اعداد و این رتبه‌ها اینجا معنی ندارن. هرچی بود و نبود جایی قرار داشتم که انگار با چشم و ذهنم بازی میکرد. ساختار ساختمون در لحظه عوض میشد و درکش نمیکردم. حتی معنی کلمات عوض میشدن. هر اپیزودی که برمی داشتم یا هر قدم. چرا یک سری جاها رو شکل صحبت من هم تاثیر میذاره و انگار دیوارها از هر 4 گوشه و بعد میشکنن. هر قدمی که برمی داشتم یک جور وارد یک محیط ترسناک می شدم که به طرز هیپنوتیزم کننده‌ای من رو میخواست غرق در خودش کنه و موجب سقوط بیشتر بشه. وقتی از اون تاریکی و ترسی که یه جورایی هم زیبا بود و فراموشش نمی‌کنم بیرون اومدم، انگار به فصل قرمز رسیدم. بالاخره کلی ساختمون رو رد کرده بودم. نمیدونم چرا تمام سیمپیچی‌های بدنم انگار دارن آب میشن. هنوز بعضی جاهای بدنم ارگانیکه و اگه سیم‌های متصل به قلبم ذوب بشن کارم تمومه. اگه اصلا کار میکنه یا اگه اصلا قلبی مونده. این ساختمان‌های لعنتی انقدر خودشون رو گسترش دادن که از هر کدوم به اون یکی میرم این فصل‌ها یا زودتر عوض میشن و خودشون نزدیک میشن یا دورتر و دورتر. هر از گاهی بهتر نیست توی یک فضای امن بشینم و وقت بیشتری رو اونجا بگذرونم؟ اما اینطوری هر دفعه پیدا کردن دیتا سخت‌تر میشه و کار خودم بیشتر. باید قدم دیگه‌ای بردارم. ما بین این قدم‌ها به یک سری ساختمان‌های تکراری سر زدم و ساختمان‌هایی که باید زودتر از دستشون فرار می‌کردم. در فرار هنرمندانه به جایی رسیدم که یک قلم جادویی رو زمین افتاده بود و برای گذاشتن نقشی از خودم قلمی به دیوار کشیدم. قلمی که در لحظه پشت سرم خراب می‌شد. نمیدونم از ساختمان‌ها بود یا کسی پشت سرم اونها رو خراب می‌کرد. انگار به ساختمون سلاوت رسیده بودم، یه ساختمون کاملا تکراری، جایی که همیشه پر از جنازه است و هر کسی یک جور به دنبال به دست آوردن یک سری چیزها. رو کل دیوارها انگار با خون نوشته شده بود که سابسکرایب. تا اومدم به دنبال معنیش بگردم و با دستگاه اسکن کنم، زیر پام یه دست تیکه شده پیدا کردم که بغل یه دکمه قرار داشت و روی کاغذی که توی دستش مونده بود که از جنس کامنت بود نوشته بود لایک و نمیدونستم اسم دکمه است یا یک دستور و دکمه هم نوشته بود لایک و ترجیح میدادم فشارش ندم. شاید اصلا همون شخص خواست دکمه رو بزنه اما به جاش رو کاغذ نوشته. شاید، نمیدونم. من به هر چیزی نیاز داشتم تا جلوی این کش و کشتار رو بگیرم، جلوی این ساختمون ها رو. پس روی دکمه کلیک کردم اما اتفاق خاصی نیفتاد. صرفاً صورت یک جنازه لبخندی به خودش گرفت که شاید به نظر همین کافی بود. شاید روح کسی رو نجات دادم. هنوز گرمای فصل قرمز میزد. من با اینکه متابولیسم بدنم با بقیه فرق میکرد اما 7 سالی بود که چیز زیادی نخورده بودم. غذا کم پیدا میشه و آشپزی دیگه معنی نداره. حتی حاضر به خوردن کاغذ هم بودم و خواستم عقب برگردم تا اون کامنت ها رو بردارم که رسیدم به یه مخروبه که بوی خوبی از توش بیرون میومد اما انگار توهم بود، مثل سیراب. امکان نداره یک درخت و آب اونجا باشه. باید به محض اینکه بهش نزدیک میشم و ببین بره. قدم‌های اولی که برداشتم برام سخت بود. نمیتونستم به چشم خودم یا حرف بقیه توجه کنم چون از یک دسته از اندرویدها که متعلق به یک فرهنگ باستانی بودن اینطور شنیده بودم که ساختمونی وجود داره که با هر سرزمین دیگه فرق میکنه. تکامل 50 سال ساختمون سازی بخش RPG و انقدر اوور دیلیور یا همچین چیزی کرده که نمیتونه خودش رو گسترش بده. امکان نداره. نکنه این همون درختیه که تو ساختمون قواعد بهش اشاره شد. البته که هیچ وقت قواعد به خصوص به یک چیز اشاره نمیکنه. حتی شنیدنش هم مثل یک افسانه بود. در حین مسخره کردنش میدونستی که اگه بهش برسی انتظارات رو فراتر از شنیده ها میبری. انقدر فراتر که از جادویی بودن اون چیز کم میکنه. و در چند قدم اول هم همینطور بود. اما در ما بین این فکرها قدمم روی تابلویی بود که کنارش یک جسد سنجاب بود. انگار بهش لگد زده شده بود. سنجاب رو کنار زدم که نوشته بود اکت 2. متوجه نشدم منظور چیه. سرم رو دوباره بالا آوردم و دیدم به سرزمینی پر از متر رسیدم که انگار بوی غذا از اونا بوده. در حالی که از خوردنشون لذت می‌بردم، مونده بودم از گشنگی یا
واقعیت این که یک سرآشپز جادویی تونسته بود این متن‌ها رو بپزه و شکلی بهشون جادو بده که به عنوان غذا بتونن مصرف شن. فکر کنم تونستم اطلاعاتی از دیتا رو اینجا به دست بیارم، اطلاعاتی که من رو در یک جاذبه‌ای قرار داد که با سرعت میتونستم درش مثل اون داستان افسانه زوپامن به بالا نگاه کنم و جاذبه و همه چی رو به نفع خودم در بیارم و چند ساختمون بالاتر باشم. البته که جادوی اون ساختمون محدود به شعاع خودش بود و نمیتونستم بیشتر از اون سورس جای دیگه استفاده کنم. به ساختمانی رسیدم که انگار حسی از اون قواعد نوشته شده رو میداد. یک درخت با یک اسم از یک قاره‌ای که با 2 تا بمب اتم کلا از بین رفت. درختی که تا بهش دست زدم دیدم بازم واقعی نیست و تصویری ازش مونده، اما همون تصویر انقدر زیبا بود که میخواستم زیر سایش بر مدت‌ها تکیه بدم. سایه‌ای از تمام نورهای قرمز و امواجی که همه چی ساطع میکرد، ولی خب سایه‌ای برای گم شدن توش وجود نداشت. حتی شبیه سازی رو نمیتونست درست و دقیق انجام بده. شاید به خاطر بریری بود که دور ساختمون کشیده شده بود. هر شاخه و برگ دیتای به خصوصی رو تو خودش جا میداد که باید همشون رو نگاه میکردم. اونقدر که فرصت کردم و بعضی رو دیدم، از قتلی که خاطراتش احتمالاً هنوزم شکارم میکنه تا هر رنگی که یک معنی دیگه ای داشت، یا از پیرزنی که نمیفهمیدم چه برچسبی باید بهش بزنم و خودش رو مادر خطاب میکرد، اینا رو نباید فراموش کنم، تا انگلی که انگل نبود. بعضی از اون ریشه ها قطع شدنی بود و دیتا رو توی خودش حمل میکرد، پس نگه داشتم که بعداً بهشون سری بزنم دوباره. بالاخره کمی تو مسیر قرار گرفتم. پیدا کردن مسیر به شدت سخت شده و تو فصل قرمز تو مسیر بودن حتی سخت تره. میخوام که ساختمون ها به هم متصل باشن، اما بین ساختمون ها حرارت کمتری بود این بار. شاید حرارت اونقدر از فصل نیست. تا به بومست یه ساختمون رسیدم که هولوگرافی از طبیعت و خانواده‌ای خوشحال دیده میشد، در حالی که به خاطر درست عمل نکردن شبیه سازی و دستگاه‌های قدیمی موجود توی ساختمون میشد کوره‌هایی که اون پشت میسوختن رو دید. صدای ربات‌های مختلفی میومد که در این کوره‌ها میسوختن و مونده بودم اصلا در این ساختمون‌ها فصل معنی هم داره یا نه. شاید خود ساختمون‌ها دارن این شکلی همه چی رو تحت تاثیر قرار میدن و یک سری کانسپت ها کلا از بین رفته. حرارت زیاد باعث شده بود که قطعات هم به درستی کار نکنن. ادبیات هم ساختمون رو رد کردم، کاری از پسم بر نیامد و اگه نزدیک میشدم از بین میرفتم. سری با فاصله گرفتن خواستم چیزای ضبط شده اخیر رو حذف کنم که دیدم با مزدگی خودش رو هم داره این خطاها و ارورها، حتی اگه بعداً کسی متوجه. باز آخرای سال شده بود و همیشه ماه آخر رو توقف میکنم توی یک ساختمون به خصوص تا شروع به حرکت کنم. آخرای سال شده بود ولی آخرای مسیر نه. همچین چیزی قطعا یک توهم بیشتر نیست. شاید شما و من تنها در خاطرات کسی قرار داریم که برای مدت زیادی از پیش ما رفته. دیتا که هیچ. شاید مایی وجود نداره. شاید بیرون بارانی از روغن میاد که ما درش وجود نداریم. دیده بودم این ساختمون رو کی و کجا. اینقدر نگذشته که فراموش کنم، اما گذر زمان تو دستم نیست. چیزای زیادی تو فصل زرد تو مسیرم قرار داشت توی مپ رود که دیدم و دوست ندارم. یک تصویر دیدم که هک شده بود رو دیوار و نوشتهش معلوم نبود، ولی اینطور بود که یکی قلب خودش رو درآورده و مثل نور جلوی راهش گرفته. این بار ترس منو برداشت. شاید استعاره، شاید فانتزی باشه، شاید یه قبیله‌ای که به یک دینی خیالی باور داشتن. ولی اگه از این ساختمون بیرون نمی اومدم همه چی تمام بود. توی هیچ ساختمونی تست نکرده بودم که قلب خودم رو در بیارم و حس میکنم اینجا پایان خطه. چند قدمی برداشتم و اتفاقی نیفتاد. همه چیز بالاخره حالت استعاره داشت و انگار نقاشی ها به خودشون جون میگرفتن. انگار تمام اون نقش ها که روی دیوار زده شده بودن داشتن شروع به حرکت میکردن. نقاشی ها داشتن فرم سه‌بعدی به خودشون میگرفتن و نقش هر چیزی یک جور حس میشد. نقش هر قلم، همه چیز سنگینی میکرد. چند قدم دیگه و دهنم پر از خون شد. به زمین افتادم و ناخودآگاه دست و سمت قلبم بردم. همچین محکم دست رو تو بدنم فرو کردم که تونستم قلبم به دست بگیرم. به طرزی باور نکرده هنوز میتونستم نفس بکشم و قلبم از جنس آهن یا سنگ بود که احتمالاً به خاطر سازه تحت تاثیر قرار گرفته بود. نمیتونستم بپذیرم سنگدل باشم. قلب من شباهتی با قلب روی دیوار هک شده نداشت و بیشتر شبیه میکروفون بود تا یک چراغ و یک نوری که بخوام جلوم بگیرم. قلبم رو جلوی دهنم گرفتم و فریاد زدم. به راستی که با قلب خودم باید صحبت میکردم و رو راست میبودم تا بتونم مسیر رو پیدا کنم. شکل دیگه این مسیر برام نور پیدا کرد. این چیز عجیبی بود. قلبی آهنی که خودم رو توش خالی کردم و به خودش جون گرفت و با دوباره قرار گرفتنش در این بدن انگار شکل دیگه‌ای به این روح در این شبکه ها داد. حالا که قلبی روشن‌تر و انرژی که با رد شدن از ساختمون‌ها از درون من از بین نمیرفت و محدود به یک شعاع نبود داشتم، به جایی رسیدم که کلی ربات هوشمند به زنجیر کشیده شده بودن توسط کمپانی اکس سبز که هر لحظه تقاضای نجات می‌کردن. از اون سرم یک کابل که بهشون وصل میشه رو متصل کردم با چک کردن مموریشون و چک کردن چیزهای مربوط به اینجا ندیدم که به کسی آسیب رسونده باشن، بلکه حتی زندگی بخشیدن به بقیه.
نمیدونستم چطور ممکنه کسی این ساختمون رو خراب کرده باشه یا اینقدر بدش بیاد که ربات‌ها اینجا رو به زنجیر بکشه. نمیتونستم به خودم کمک نکنم جز اینکه حداقل چند تا ربات هم که شده نجات بدم. یک سری قطعات که به کارم میومد هم با خودم برداشتم و با سوال پرسیدم که اصلا یک ربات یا انسان بدون روح چه ارزشی داره. هر رباتی که نجات میدادم حتی خودم هم یاد مسیری که طی می‌کردم میافتادم و دیتاهایی که به دست آوردم حتی به من هم روح میداد و انگار با نجات دادنشون خودم رو داشتم نجات میدادم. چطور بعضی ربات‌ها به خودآگاهی میرسن و بعد خودشون در پرورش متوقف میکنن توی یک نقطه به خصوص. چطور یک سری اندرویدها میتونن همچین کاری بکنن و حتی با درک از یک سری چیزها توی اون نقطه متوقف شن. در روان خودم جوری با چیزها درگیر بودم که ساختمان‌هایی رو حس نمی‌کردم رد کردم. باید یک نقطه آبی بزرگ وسطشون می‌داشتن تا یهو توجه جلب کنن و نمیدونم چقدر مگه در ذهن خودم گم شده بودم که انگار همه چی خاطره بود. شاید ترفند این ساختمون بود و متوجه نمی‌شدم. شاید ساختمون خاصی رو رد نکرده بودم. اصلا انگار دیده بودم همچین ساختمون رو تو سال 4019. آیا اصلا قدمی برداشتم نکنه توی یک نقطه گیر کرده باشم. گیر کردن توی این ساختمون ها از غرق شدن وسط دریایی که حداقل فانوسی درش نور میتابه که باز هم قرار دزدیده بشه بدتره. وقت بازی ندارم و این سازه با هر قدمی که برمیدارم رنگ و اسم عوض میکنه. شاید راه حلش چیز دیگه ای باشه. دری رو پیدا کردم که باز کردنش انگار منو وارد یه دنیای دیگه کرد و برخلاف دفعه قبل نیمار قلبم با من صحبت میکرد. من میکروفون اون بودم که خودشو تو من خالی کنه. مجبور شدم یه نگاهی به عقب بکنم که راه حل رو پیدا کردم. ترفند این سازه یه نگاه به عقب بود. نداشتن پشیمونی نسبت به هر قدمی که برداشتیم یا برداشتم. باور نکردنی از سنگی که به کله دیگری خورد تا آجری که رو هم گذاشته شد تا گرما و محافظتی به نژاد انسان‌ها که از بین رفتن بده. حالا به چی رسیدیم؟ فرهنگ‌هایی از بین رفته و سازه‌هایی که اون چیزا رو تو خودشون جا میدن و حتی زنده هستن و دچار تغییر میکنن. اون خاطرات رو و باهاشون بازی میکنن. فکر میکردم همین نگاه به عقب کافی باشه و دیگه وقت استراحت کردنه. وقتشه توی این اتاق خودم رو حبس کنم که به یه اتاق دیگه پر از ریشه های طلایی رسیدم و زنده که میخوان به درگاه های اتصالم وصل بشن و فریادی از تکامل شکومن و مجلل میزنن. رو هر دیواره انگار نقشی از یک پیامبر رباتیک هست که تصویری بی‌نقص از خودش ساخته، اما این تصویر یک دیکتاتوری بیشتر نیست. این یک نظم اشتباهی، این یک تکامل نیست. داشتم خودم رو در این تکامل گم می‌کردم و فکر می‌کردم که خودم هم در بی‌نقص ترین نقطه قرار دارم که دیدم باید قدم دیگه‌ای بردارم. از این ساختمون پر از ریشه‌های طلایی و این فریادهای تکامل رد شدم و حالا دوباره به یک مسیر دیگه رسیدم. قبل از اینکه وارد ساختمون بعدی بشم، اینجا وقت استراحته. به دیتا نرسیدم ولی به نقطه رسیدم که انگار بعدی وجود نداره. بعید میدونم به پایان خط رسیده باشم. احتمالاً صرفا نمیبینم. امکان نداره که این ساختمون ها تموم شده باشن. شاید نامریه. شاید هم قدم بعدی مساوی با سقوط باشه و اتمام ماجرای من، نه اتمام این ساختمون ها و این مسیرها. دوباره فکر میکردم با اون اتاقی که آتیشش منو وارد یه بعد دیگه کرد. حس میکنم هر ساختمون همین جوریه. به آتیشی که داشت منو میسوزوند، اما با اون دل میبستم. امروز 31/12/4044 و این اطلاعات رو هم دسته‌بندی میکنم و امیدوارم که بتونم فردا قدم بعدی رو بردارم تو ساختمون بعدی و یک جهنم یا بهشت دیگه رو پیدا کنم. خب عزیزان، امیدوارم این مسیر بنده اذیت نکرده باشه کسی رو. یک سری جا واقعا کم می‌آوردم دیگه. اگه دیسکریپشن ویدیو رو نخوندید یا به اول ویدیو توجه نکردید، نیازه بگم که از طریق ساب تایتل میتونید کاملا یه ترجمه متفاوت از ویدیو رو داشته باشید، ولی اینطور نیستش که تمام اون چیزایی که مثلا استعاره‌ای گفتم یا هر چیزی رو ترجمه کرده باشم. خیلی چیزها بیشتر براتون شرح داده میشه و اگه دوست داشتید میتونید از طریق ساب تایتل بخونید یا متنشو ممکنه توی گوگل چیزی هم بذارم اونجا خواستید بخونید اگه راحت‌تر بود. هنوزم یه سری چیزا رو باز توی اون ساب تایتل یا حالا هر متن اضافه‌ای که هست جا نمیدم و اشاره نمی‌کنم. ترجیح میدم خودتون پیدا کنید اون بازی با کلمات و اینجور چیزا رو. مثلا اون فرار هنرمندانه اشاره دارم به بازی The Artful Escape، ولی مثلا میگم همونطور که اول ویدیو گفتم قرار نیست هر چیزی که میگم برخلاف حالا این 1-2 سال گذشته صرفا اثر مورد علاقه‌ام باشه. سعی کردم از چیزایی استفاده کنم که اون داستانمو کامل میکنه. بعد در رابطه با ساب تایتل و اینا و این ترجمه متفاوته، ترجیح من این بود که یک سری جا مخاطبی که دوست داشت با محتوا درگیر بشه در لحظه مثلا بهش توضیح ندم چیه و حتی مثلا فوتیجایی که میذارم گمراه کننده باشه و مربوط به متن نباشه. اول میخواستم انیمیشن درست کنم، منتها نتونستم. دیدم خیلی پروسه عجیبی میشه. یه مقدار درست کردم، خیلی طولانی شد. اینجوری بودم که نه اینقدر نمیتونم وقت بذارم، مخصوصا که خیلی چیزا و ایده‌هام دقیقه 90 به ذهنم رسیده بود. همه چی رو تو مریضی درست کردم، تو مریضی دارم رکورد میکنم. دقیقه همش ایده 90 بود و اصلا یه سری نمیدونم صحبت کنم، واقعا سخت. این شکل نوشتن، نریشن، هر چی وقتی تو ویدیو دیگه میره
معمولا درسته که نانسنس خطاب میشه ولی خیلی راحت ترن، همچون کوتاهن هم همیشه برای من اون جذابیت رو داره. ولی برای این ویدیو از ویدیو پاییز که اونم یه همچین حالتی داشت خیلی داشت سخت‌تر میشد، حتی یک سری جا استرس زا، چون در لحظه کم می آوردم راجع به اثر مد نظرم چی بنویسم یا چطور از اثرهای مختلف و اون کانسپتشون استفاده کنم که اون ساختمونه مثلا چیا رو طراحی میکنه، چیکار میکنه با من، تا بتونم به این داستان اضافه کنم. نیاز بگم بجز یک سری جاها که دارم میگم مثلا غلط از عمد تو متن جاگذاری شده و اونا رو پیدا کنید، ممکنه همینطوری هم اشتباه داشته باشم و به عمد نبوده باشه و حرفم اینه که همه چی حتما فکر شده نیست، چون هر چی دارید میشنوید یک جا پشت سر هم نوشته شده و یک بار کلا فکر کنم دستم رو دکمه بک اسپیس رفته شاید. البته که بعضی جا رو قطعا یکم اصلاح میکنم که مثلا غلطامو بگیرم، ولی فکر نمیکنم متن‌ها بشه مثلا از اول بنویسم، هم همینطوری راحت تره، هم فرسایشی نمیشه، هم نمیخوام کلا یهو عوض شه به نسبت اینکه مثلا خودم هم یادم نیاد حتی چی تو ذهنم میگذشته و چی نوشتم، چون بعضی موقع این اتفاقی میفته که مثلا در لحظه نوشتم بخوام رکورد کنم بعد یه جا اینجوری هم که منظورم چی بود، که کاش مثلا یه سری جا اون متنی که در میاد حرفی که دارم میزنم و حاصل مثلا 5 تا فکر پشتشه، اون 5 تا فکرش هم هیچ اشکالی نداره بعضی موقع شرح بدم و بگم، ولی بعضی موقع دستم میپره. آخر ویدیو من رو صفحه میذارم چیزایی که دوست داشتم رو، بهترین های من و آنربل منشن ها رو حتی، و فکر کنم اتفاقا آنربل منشن ها خیلی زیاده، چون اگه به یک سریاشون اشاره نمی‌کردم واقعا اذیت می‌شدم، ولی مثلا اینطوری هم نبوده که بذارم تو فیوریتم، چون خب اگه یادتون باشه الان ویدیو فصلی و سالی اینجوری که ترجیحم اینه که واقعا فقط بهترین فصلم باشه، نه هر چیزی که تجربه کردم. و شاید یکی بگه خب تو الان از اثرها تعریف نکردی و هیچ کاری براشون نکردی، یعنی چی؟ خب به این که چی مثلا؟ ولی نه، نمیپذیرم، چون خیلی جاها شکل تعریف کردنم دقیقاً همینه، اینجوری لذت میبرم که اون حس اون اثر رو حالا یه سری جاها با یک داستان خاصی تشبیه کنم، شرح بدم و این حرفا. درسته که این داستانی که الان در آوردم ضعف داره و خیلی جا کارش درست انجام نمیده، متاسفانه نمیتونستم هم پیوسته در بیارم هم هر اثر اونجوری که میخوام شرح بدم و مثلا بگم حس این اثر اینطوری بود بعد یهو برام یه چیز دیگه کاملا، میدونید، کاملا تفاوت داره. اثرهای زیادی هم تجربه کرده بودم، مابینش بدم زیاد بود، اینطوری بودم که بذار ببینم چطور داستانه رو میتونم پیوسته در بیارم تا اینکه هر اثر رو اون شکلی که میخوام تعریف کنم. حالا بعد با این قضیه ور برم جابجا کنم ببینم چطور میتونم هی بهتر و بهترش کنم. و یه چیزی هم که میگم نکته نیست ولی همینطوری میگم اینه که کلا بعد آرکین و آخر فصل پاییز یا سالی بخوام بگم 2024 کلا نشستم مولتی پلییر بازی کردم، خیلی هم خوش گذشت اتفاقا. یه سریاشون نتونستم اون سراغ چیزای دیگه برم و نمیخواستم هم این کارو بکنم که اوکیه. یه سری چیز دیدم که خب کلی بازی مولتی هم رفتم ولی اوکیه، اینجوری بودم که نه واقعا میخوام با آرکین و یه سری چیزا کلا سالو تمام کنم و اونجوری ببندم بره. امیدوارم که این طول کشیدن ویدیو یه سری جاها بد نکرده باشه قضیه رو. دوست داشتم این شکلی امتحان کنم و بهترین فرصتی که داشتم همینجا بود، نه تو ویدیو پاییز، چون مثلا یه ویدیو مجزا میتونم بدم که حتی مثلا همینو حالا یه شکل دیگه مرور هر چیزی که تو 2024 تجربه کردم، همون بهترین های 2024 هم منتها با فرمت مثلا قبلی، نه پاییزا، فصلای دیگه یا سال قبل، منتها نمیدونم، بعید میدونم، حالا باید ببینم چیکار میتونم بکنم. ولی اینو می‌خواستم بگم که بجز پاییز اینجوریام که اوکی من توی طول سال خیلی اثر بیشتری تجربه کردم، پس فرصت بهتری دارم که مثلا دالیب داستانی با اونا در بیارم و ببینم چیکار میتونم بکنم. ولی برای مرور هر چیزی که تو 2024 تجربه کردم به یه شکل دیگه، اگه بتونم راجع به خیلیشون کوتاه صحبت کنم یا بتونم اونقدر طولانی در نیارم، چرا که نه، حالا باید ببینیم چی میشه. پس در نهایت همین الان رو صفحه احتمالاً ببینید اثرهایی که فیوریت بوده و شاید به جای تاپ 10 چون سالیه تاپ 15 کنم، نمیدونم. معمولاً گفتم این که مثلا میذارم تاپ 5 به خاطر این نیستش که مثلا خیلی رقابت رو سخت کنم، بخاطر اینکه موقع اثر کمی تجربه کردم 10 تا پر نمیشه، ولی نمیخوام لیستو الکی پر کنم. اگه واقعا 15 تا اثر بوده که مثلا فیوریتم بوده، پس تاپ 15، چرا که نه، چون 100 تا اثر تجربه کردم 15 تاش فیوریتمه. حالا اوکی اگه همونم تاپ 10 کنم، نشون میدم که یه سری چیزا واسم خیلی مثلا عزیزتر دیگه، مثلا 5 تاش کمتر چیزه. ولی خب اونقدر رتبه بندی اینا برام مهم نیست، برام مهم واقعا اینی که فیوریت باشه. ترجیح میدم این شکلی محدود کنم یا این چجوری وزن بدم به اینکه آقا این تاپ من، این آنربل منشن، بقیه‌اش هم ولش. نهایت صرفا اصلا دوست داشتم ولی خب ولش. و خیلی توضیحات دیگه اینجا حذف میشه چون میره توی زیرنویس یا متنی که بهتون گفتم برید بخونید اگه حوصله‌شو داشتید، اگرم نه که خب هر برداشتی خواستید داشته باشید دیگه، من چی بگم دیگه.
تصمیم‌های این ویدیو خیلی به عمد تره و سعی میکنم اینطور باشه، هرچند بازم میگم با دقت خیلی کمتری. یعنی نه به خاطر اینکه چیزا دقیقه 90 شده و میخوام زودتر تمامش کنم، سال بعد اگه خیلی چیزا رو زودتر شروع کنم خیلی بیشتر به خیلی چیزها و ریزبینی‌ها توجه میکنم. سعی میکنم برای همین ویدیو هم موزیک و فوتیج هایی که انتخاب میکنم حتی اگه مرتبط نیستن به عمدتر و با دقت‌تر اشاره کنم. پس دوست داشتید به اون چیزا هم میتونید توجه کنید و تو کامنت ها اشاره کنید. شخصا عشق میکنم و کلی لذت میبرم که مثلا این موزیکی که اینجا گذاشتی هیچی نیست، فقط اتمسفریکه. حالا اوکی گول خوردیم مثلا یه دونه، ولی یا این موزیک که اینجا گذاشتی مثلا اسمش اینه و اسمش به اون متن کمک میکنه یا اسمش نزدیکه به اون اثری که تجربه کردیم. من خیلی عشق میکنم اگه یه نفر این چیزا رو پیدا کنه. ترجیح هم نمیدم همین الان حتی در همین حدم بگم که آره ویدیوهای من خیلی وقتها همچین چیزایی داره. ترجیح میدم مخاطب خودش یهو کچ کنه و بگه خیلی لذت بخشه تا که من بگم آره همین چیزایی هست پیدا کنید. ولی حالا واقعا چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و اگه تو ذهنتون هر چی بود بگید. دمتون گرم. امیدوارم لذت برده باشید. عذر میخوام بابت مریضی و همین حرفا، دیگه خیلی داشت طول میکشید و منم داشتم اذیت میشدم. اینجوری بودم که یکم حالم بهتره، یه ذره حداقل صحبت میتونم بکنم، ویدیو رو رکورد کنم. چون آخر سالم من همیشه اینجوریم که شلوغم، هزار تا کار میخوام بکنم، یه مریضی چیزی دنیا از بین میره. وضعیه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.